طرز تهیه ترشی خیار و شوید. مواد لازم: شوید تازه خرد شده 100 گرم، ترخون، خشک و یا تازه خرد شده 2 قاشق غذاخوری، نعنای تازه خرد شده 1 پیمانه، خیار بوته 1 کیلو، سیر 1 بوته، فلفل سبز 5 الی 6 عدد، نمک 3 قاشق غذاخوری، سرکه انگور قرمز و یا سفید 3 پیمانه، آب 1 پیمانه. ابتدا خیارها رو کاملا شسته و تمیز بکنید، سپس حلقه‌ای خرد بکنید. یک پیمانه آب رو داخل سرکه ریخته، همچنین نمک رو اضافه کنید و کاملا مخلوط کنید تا نمک داخل سرکه و آب حل بشه. سپس تمام مواد رو دور هم بچینید و ظرف مورد نظرتون رو برای درست کردن ترشی آماده کنید. مقداری شوید ته ظرف بریزید، سپس مقداری نعنا اضافه کنید، همچنین مقداری ترخون بریزید، چند حبه سیر اضافه کنید، سپس مقدار خیار داخل ظرف اضافه کنید و چند عدد از فلفل ها رو روی خیارها بچینید. مواد رو فشار بدید تا به ته ظرف برن، سپس همین عمل رو دوباره تکرار کنید تا ظرف ترشی کاملا پر بشه. سپس از محلول سرکه و آبی که داشتیم داخل ظرف ترشی بریزید تا کاملا پر بشه. دقت کنید ظرف باید لب به لب پر از آب و سرکه بشه. سپس در ظرف رو کاملا بسته، جوری که هوا داخلش نره و کنار بگذارید. اگر از مواد اضافه آوردین میتونید ظرف دوم ترشی رو نیز پر بکنید. احیانا اگه ظرف ترشی دومتون سرخالی موند و سرکه کاملا پرش نکرد، میتونید مقداری سرکه مستقیم داخل ظرف بریزید تا لب به لب پر بشه. سپس ظرف‌های ترشیمون رو در جای خنک و دور از آفتاب برای 1 هفته الی 10 روز نگهداری کنید. میتونید در گوشه آشپزخونه این کارو بکنید. بعد از 10 روز ترشی‌ها آماده شدن. همونطور که میبینید اصلا کپک نزدن و کاملا آماده سرو هستن. از این مرحله به بعد ترشی‌ها رو وارد یخچال بکنید و در یخچال نگهداری کنید و میتونید با انواع غذاها و ساندویچ‌ها سرو کنید.